سلام بچه، آمدم آنباکس کیملی رنگ نارنجی 2024. صورت قشنگ باز شد. داریم مشاهده میکنیم که اول چیز فیگورش اومد بیرون. کارتا رو در میاریم. این از مجسمش. این کارت 93 در اومد. این برچسب با این برچسب که این خیلی بهتر از اینه. این هم برچسب فیگور. این هم خود کارتش، یعنی هم کارتشو داریم هم فیگورش.